سلام دوستان، میخوام کباب برگ خونگی آماده کنم. کباب برگ معمولا از گوشت راسته گوسفند یا گوساله تهیه میشه و باید اونو از 24 ساعت قبل مزه‌دارش کرد. برای هر کباب بین 140 تا 200 گرم گوشت لازمه، اما من چون میخوام کبابمو داخل فر درست کنم و روی این سیخای کوچیک، به خاطر همین برای هر کباب حدود 50 گرم گوشت لازم دارم. پس برای دو نفر من حدود 400 گرم گوشت دارم، یه پیاز بزرگ خرد شده، یک سوم استکان روغن زیتون، نمک و فلفل سیاه به میزان لازم. گوشتامونو برای اینکه یه مقداری نازک بشه و شکل بگیره با پشت کارد یا بیفتک کوب میکوبیم به این شکل. بعد از اینی که گوشتمونو آماده کردیم و کوبیدیم، پیاز خرد شده، روغن زیتون و فلفل سیاه رو با هم مخلوط میکنیم. نمک رو مخلوط نمیکنیم و میذاریم بعد از 24 ساعت، زمانی که خواستیم به سیخ بکشیم کبابمون رو، اون وقت نمک رو بهش میزنیم. بعد از اینی که موادمون رو با هم مخلوط کردیم، گوشت رو لابلای اینا میخوابونیم. گوشت رو آغشته به مواد میکنیم، بعد روی اون سلفون میکشیم و اونو برای مدت 24 ساعت داخل یخچال میذاریم. در طول 24 ساعت 3-4 بار ظرف از داخل یخچال در میارم و اونا رو زیر رو میکنم. بعد از حدود 24 ساعت گوشتمون رو از داخل یخچال در میارم و یه مقدار نمک بهش اضافه میکنم، یه رو بعد از اینی که نمک رو بهش زدم، گوشتا رو از داخل پیازا در میارم و اونا رو به سیخ میکشم. گوشت رو بین انگشت شست و انگشت های دیگه قرار میدیم و سعی میکنیم که سیخ رو از بین گوشت رد کنیم. پیازی که برای مزه دار کردن گوشتمون داشتم کف پیرکس ریختم، طوری که تمام کف پیرکس بپوشونه. بعد سیخای کبابمونو به این شکل داخل ظرف پیرکس میچینم. بعد اونو داخل فری که از قبل گرم کردم با 180 درجه سانتیگراد به مدت 1 ساعت میذارم تا بپزه. دوستان خوبم، کباب برگ آماده شده. کباب برگ معمولا با برنج سفید یا همون چلو میل میکنن. خدا نگهدارتون تا یه برنامه دیگه.